احتمال داره که شما فکر کنید حجامت یه چیز سنتیه، سیف نیست و ممکنه خطرناک باشه و خوب نباشه، ولی شاید باورتون نشه اگر بدونید که حجامت یک عمل پزشکیه، یه علمه که توی این روش یک سری فنجون‌ها رو روی قسمت‌هایی از بدن شما قرار میدن که حالت مکش ایجاد کنه. پوست بالا میره و خون به سطح پوست کشیده میشه که از این عمل برای درمان میگرن، انواع دردها، روماتیسم و انواع التهابها و عفونتها استفاده میشه. به تازگی متوجه شدن که حجامت میتونه به طور غیر مستقیم به لاغر شدن هم کمک کنه. چون ما یاد گرفتیم که چاقی دیابت پنهانه و دیابت زمین ساز اکثر التهاب ها توی بدنه و وقتی که توی بدنت التهاب داری کندتر لاغر میشی، متابولیسمت پایین میاد و تو به اون سلامتی که مد نظرت هست نمیرسی. یعنی زمانی که شما میری دکتر و بهت میگه دیابت داری، قند خونت بالا رفته، فکر نکن که از یک هفته پیش یا از یک ماه پیش و یا از شب قبل اتفاق افتاده. نه، استارت دیابت توی بدن تو از 10 سال پیش زده شده. پس خطاب به شماهایی که میگین من فقط 5 کیلو اضافه وزن دارم، من فقط 7 کیلو اضافه وزن دارم و نمیخوام کتو باشم، من نمیخوام فستینگ باشم، من میخوام یکم کربوهیدرات بخورم و فقط لاغر بشم، بدون که از همون لحظه داری استارت دیابت رو توی بدنت روشن میکنی. همه چیز لاغری و تناسب اندام نیست. سلامتی باید اولویت ما باشه. چیزایی که میخوام بگم از یه کتاب خوبه که اسم کتاب و اسم نویسنده رو میذارم توی دیسکریپشن. اگر خواستید کاملش رو پیدا کنید و مطالعه کنید. بریم که خلاصه و گلچینش رو با همدیگه مرور کنیم. اول از قدمت این روش میگه و نوشته که محمد توی قرآن اینو سفارش کرده، در حالی که مثلا توی فنلاند از 15 سال پیش تا الان دارن انجام میدن. در کل حجامت توی آسیا بیشتر رواج داره، ولی اخیراً مردم آمریکا و اروپا هم متوجه شدن که این روش چقدر میتونه مفید باشه. وقتی که خون به سطح پوست کشیده میشه، یک کبودی بدون درد ایجاد میشه که این یک احساس خوشایندی رو ایجاد میکنه. یعنی اونایی که انجام دادن گفتن که یه حس آرامش، یه حس خوبی دارن. در واقع مثل ماساژ معکوس میمونه و به جای اینکه تو روی پوستت چیزی رو احساس کنی، یه چیزی به سمت بیرون کشیده میشه و همین حس خوبی رو میده که با توجه به اون کبودی که روی پوست ایجاد میشه، از طریق رنگش و محلش پزشک وقتی که میبینه تشخیص میده که تو چه مشکلی داری و با توجه به این موضوع ممکنه بهت بگه که بعد از این یه طب سوزنی انجام بده یا فلان داروی گیاهی رو مصرف کن یا حتی داروی شیمیایی. یعنی بهتر میتونه بهت کمک کنه. نوشته یک سری مستندات و شواهد به دست ما رسیده که نشون داده این روش میتونه توی درمان بعضی از سرطان‌ها هم مؤثر باشه، به خصوص سرطان‌هایی که زود تشخیص داده میشه. همینطور اگر شما یک سری دونه‌هایی توی پوستتون دارید که خیلی مزمن شده و نمیره و علتش رو نمیدونید، میتونید حجامت رو امتحان کنید. همینطور مشکلات پوستی دیگه و یا اگر شما زانو درد دارید و یا قسمت‌هایی از بدنتون درد دارید و نمیتونید ورزش کنید، میتونید حجامت رو تست کنید. چون خیلیا به علت دردهایی که توی بدنشون دارن نمیتونن ورزش کنن. درسته که ما گفتیم 80-90% قضیه لاغر شدن رو تغذیه تشکیل میده، ولی بی‌تحرکی هم خوب نیست. اگر بخوایم ساده و خودمونی بگیم، اینجوریه که وقتی یه قسمت از بدن رو ازش استفاده نکنی، میگه که این که کاری به من نداره، منو نمیخواد، پس من برم. یعنی اون شروع میکنه به خالی شدن، دچار پوکی استخوان میشی و شما برای سلامتی و طول عمر نیاز دارید که ورزش داشته باشید و میتونید برای درمان دردهای بدنتون از حجامت توی یه محیط بهداشتی که حالا در ادامه بیشتر توضیح میده استفاده کنید. خیلی تاکید کرده که شما باید حتما این عمل رو توی کلینیک‌های پزشکی انجام بدید، جایی که وسایل بهداشتی دارن و از سازمان‌های بهداشتی مجوز دارن.
و در مورد اون کبودی و جاش هم اگر نگرانید در ادامه توضیح میده. نگران نباشید. حالا بعضیا درد ندارن اما وقتی که ورزش میکنن دچار درد میشن، به خصوص توی گردن و توی شونه هاشون. میگه که اینجور افراد باید حجامت خشک کنن که توی این روش یک فنجون گرد که بالاش بازه رو میذارن روی شونه ها و روی گردن شما و یک پنبه میسوزونن داخل فنجون میذارن، ولی روی سطح پوست شما نیست، فقط برای اینه که گرم بشه و مکش قدرتمندتری ایجاد بشه. من فکر میکنم به خاطر اینه که شاید توی این قسمت ها گوشت کمتری هست، بیشتر استخونه. و وقتی از تجربه کسایی که این روش رو انجام دادن پرسیدن، اونا گفتن هرچی که این فنجون ها روی گردن و یا روی شونه های اونا کشیده میشه، اونها احساس لذت و آرامش بیشتری دارن، احساس تسکین دارن. احساس تسکین. بر اساس طب سنتی چینی، اون قسمت‌هایی از بدن شما که به محض اینکه فعالیت می‌کنید درد می‌گیره و احساس ضعف می‌کنید، اون قسمت‌ها منافذشون خیلی بسته شدن و به اصطلاح گرسنه اکسیژن تازه هستن و وقتی که حجامت به این صورت انجام میشه، یک خون تمیز، یک اکسیژن به اون قسمت ها انتقال داده میشه و یه جورایی انگار مثلا رفرش میشه آدم. پس متوجه شدیم که حجامت میتونه اون قسمت از ماهیچه ها و عضلات شما که ضعیف شدن رو بهشون انرژی بده و باعث بشه که دوباره قدرت خودشون رو به دست بیارن. و در ادامه پزشک بعد از 3 یا 5 دقیقه اون لیوان رو برمیداره و برداشتنش هم بدون درده. و حالا بر اساس کبودی که روی بدن شما ایجاد شده، پزشک بیشتر متمرکز میشه. یعنی اون کبودی نباید زیاد تیره باشه. اون کبودی وقتی معمولیه که به رنگ قرمز مایل به نارنجی باشه و جای لیوان و کبودی هم بعد از 3 یا 4 روز از بین میره. انگار که مثلا یه چیزی شما رو نیش زده باشه، انگار یه نفر شما رو گاز گرفته و یا مثلا محکم ماچت کرده. تأکید کرده که اگر شما آلرژی دارید و حساسیت پوستی دارید، باید حتما با اون پزشک در میون بگذارید که برای شما لیوان‌های ضد حساسیت استفاده کنه. و میگه کشوری که خیلی کامل به این موضوع پرداخته و همه چیزشو داره و حتی یک سری طب سنتی دیگه پشتوند این و ماساژهای مختلف رو داره که باعث میشه مثلا جای این کبودیا زودتر بره، درد شما زودتر خوب بشه، چینه. توی چین خیلی به این موضوع کامل و جامع پرداخته شده. حالا میتونی یه سر چینم بری. در ادامه هرچی که درد شما بیشتر باشه، درد مفصل‌های شما، ممکنه که پزشک به شما بگه بعد از اینکه جای کبودی خوب شد بازم بیا. شاید بپرسی که درد مفصل چه ربطی به حجامت داره، چون این دردها به خاطر سمومی هست که توی خون شما جمع شده و تو بدنتون التهاب ایجاد کرده. حالا فکر کن شما مثلا یه مدت تغذیه سالم داشته باشید، حتی قند میوه ها رو سعی کنید که به بدنتون نرسونید و حجامت هم کنید، فستینگ هم داشته باشید، واقعا سلول های جدید توی بدن شما متولد میشه. حالا ممکنه که خیلی از شماها سلولیت داشته باشید، به خصوص کسایی که بالای 10 کیلو اضافه وزن دارن که نوشته حجامت میتونه سلولیت رو از بین ببره. حالا خیلی جالب اومده توی یه فصل کامل رابطه حجامت و طب سوزنی رو گفته و میگه شاید برای شما هم جالب باشه که توی طب سنتی چینی حجامت با سوزن یک معنی میده و مترادف هستن. بچه در کنار این کتاب یک کتاب دیگه هم دارم میخونم در مورد درد که خیلی سنگینه و شما میتونید با استفاده از یک سری راهکارهایی که در دسترسه و اثبات شده و کم هزینه است، میتونید دردهای بدنتون رو خوب کنید و نیازی نیست که اون داروهای گرون و پرضرر رو مصرف کنید. فقط لطفاً لایک کنید، کامنت بذارید. شاید نتونم همه کامنت ها رو جواب بدم ولی میخونم و خیلی کمک میکنه. به اشتراک بذارید که من بدونم این چیزها فایده داره
وگرنه چرا من برم این همه کتاب‌های سنگین بخونم؟ من هم میتونم برم مثل خیلی‌های دیگه اینجوری مثلا تیتر بزنم که 4 چیزی که به لاغر شدن شما کمک میکنه. این 5 تا رو بخور خوب میشی. چیزی مثل زنجبیل و چی و یه سری چرت و پرتا به شما میگن و بازدیدای بیشتری هم دارن. پس لطفاً همکاری کنید. نوشته اگر شما بعد از حجامت طب سوزنی رو هم انجام بدید، تاثیر حجامت چند برابر میشه. من خودم طب سوزنی رو استفاده کردم. خیلی خوبه، خیلی. حتما انجام بدید. البته رشته های مختلفی داره که اون قسمتی که من انجام دادم و الان یادم نیست چون مربوط میشه به 5-6 سال پیش. این روش ها رو دست کم نگیرید، چون علت اکثر دردهای شما اون فشارهایی هست که شما سالهای زیادی به بدنتون وارد کردید، خواسته یا ناخواسته. وقتی میگن سیاتیک، فکر نکن که یه چیز عجیب غریب و حل نشدنیه. در واقع وقتی که از این سوزنها روی بدن شما استفاده میشه، یک سری اسپاسم ها، یک سری دردها و فشارهایی که روی بدن شما بوده خارج میشه و احساس رها شدن دارید. اگر اینجا کسی تجربه داره برامون بگه. و کمک میکنه که اون سلول هایی که اون قسمت مرده و بدن شما ضعیف شده و دیگه مثل 10 سال پیش 20 سال پیش عمل نمیکنه، باعث میشه که اون قسمت ها رفرش بشه و در واقع سلول های جدید متولد میشه. حالا اگر که شما اطلاع داشته باشید، هموفیلی توی خانواده سلطنتی زیاد بوده و برای درمانش توی بریتانیا و اروپا از حجامت استفاده می شده و هنوز هم استفاده میشه. همینطور برای درمان بیماری های ریوی هم از حجامت استفاده میشه. یعنی فکر کن کسایی که توی رأس هرمین که بتونن به تو داروهای شیمیایی بفروشن، خودشون از روش‌های سنتی برای درمان مشکلاتشون استفاده میکنن. حالا شاید سوال براتون پیش بیاد که آیا این سوزن‌ها درد هم دارن یا نه؟ آره، یکم درد دارن. حالا اونایی که ساکسندا استفاده میکنن و یا انسولین تزریق میکنن، دردش یکم از این بیشتره، ولی نتیجه بعدش فوق‌العاده است. همینطور نوشته برای کسایی که پریودهای غیر معمول دارن و خیلی وحشتناک خونریزی دارن، معلومه که توی بدن اینها التهاب وجود داره و حجامت میتونه به کاهش التهاب توی بدن این عزیزان کمک کنه. تو این قسمت در مورد افسردگی میگه که بعضیا افسردن و دکتر بهشون یک سری داروها میده که اونها رو منفعل میکنه و متابولیسم بدنشون پایین میاد. همین باعث میشه که اونا لاغر شدنشون کند بشه و اصلا سلامتیشون رو از دست بدن. چون اینطوری برداشت میشه که آدمهای افسرده اشتها ندارن به غذا. به خاطر همین این داروها باعث میشن که اشتهای آدمها بالا بره. حالا یک سری آدم‌ها هم دارو مصرف نمی‌کنن اما افسرده هستن و مشکلات عجیبی دارن، رفتارهای آنورمالی دارن. مثلا بعضیاشون میل جنسی خیلی پایینی دارن و یا برعکس میل جنسی خیلی بالایی دارن. ما داشتیم توی مراجعینمون که طرف میل جنسی خیلی بالایی داره و برای اینکه ضعف میکنه و نمیتونه فستینگ باشه، نمیتونه یک سری غذاها به خصوص شیرینی ها رو نخوره، که اینجا نوشته این مشکلات به خاطر همون بسته شدن منافذ پوسته، به خاطر اینه که یک سری انرژی ها و یک سری جریان های خون تو اون قسمت های بدنشون مسدود شده و با استفاده از حجامت، طب سوزنی و ماساژ درمان میشه. راستی بچه‌ها، قبل از اینکه برم سراغ نکته مهم بعدی، ما جدیداً یک کانال تلگرام تأسیس کردیم که چیزایی رو که نمیتونیم اینجا به اشتراک بذاریم و یک سری خبرها و برنامه هایی که داریم اونجا به اشتراک میذاریم. لینکشو میذارم توی کامنت اول و پین میکنم توی بیوگرافی هم هست. حتما عضو بشید. شنیدین که گفتی یک سری انرژی ها توی بدن شما مسدود شده که باعث میشه این دردها و بیماری ها براتون به وجود بیاد که ما قبلا در موردش برنامه ساختیم. میذارم اینجا، حتما ببینید.